کویک بوک زرکر اولین کویک بوک در افغانستان است که برای جوانان، نوجوانان و خصوصا طبقه اطفال بهترین کتاب است که زرکر اولین سوپر هیروی افغانستان می باشد. در ایام قرنطین مکتب نبود، کورس نبود، هیچ چیز نبود، در خانه تلویزیون، کامپیوتر، کل چیز خسته شده بودیم. حالا برای ما تیم زرکر کتاب داده که این را بخوانیم، به طفل است، به جوان است، بخونه مغز روشن میکنه. بسیار خیلی یک انگیزه عالی برای اطفال، نوجوانان، کسانی که تازه به مطالعه رو آورده و کسایی که میخوای مطالعه کنه باید از این چیزا شروع کنه، خصوصا طبقه اطفال، نوجوان. داد زوانان لخاطر ده ماشومان لخاطر کتاب ده په دې وخت کې چې موږ په قرنطین کې استو، په کور کې استو، له دې کامیک بوک چې نوم یې زرکر دی، از این استفاده وکړو. این کتابی که شما به دست ما میبینین کامیک بوک است که ما از کامیک بوک و کتاب‌های قصه در افغانستان بسیار کم داریم که این خلاقیت یک عده جوانان فعال کشور ماست که تلاش کردن این قسم یک خلاقیت به خرج بدن و یک قسم کتاب‌ها را برای اولین بار در افغانستان عرضه بدن که واقعا باید استقبال شود. کتاب بخشتان آورده چی غزلایی داره و چی قشنگ است، تاریخ افغانستان است، کتاب‌های خوب است که بخوانید. کمیک بوک یکی از کتاب‌هایی است که یعنی دوستای ما نو در افغانستان مرتبط ساخته و ما میتونیم اینو بخوانیم، بسیار خوب یاد بگیریم. داخلش بسیار زیاد متنای خوب است، یعنی راجع به اوضاع داخلی افغانستان است. خیلی چیزای خوب و قشنگ است، یعنی در زمانی که کرونا هست، یعنی ما در خانه بیکار هستیم، بر علاوه از اینکه میتونیم همیشه تلویزیون میبینیم یا از اینترنت استفاده میکنیم، بیایم این کتابا رو هم بخوانیم. بسیار زیاد کتابای آموزنده است و اینا میتونه جوانا، کودکا، یعنی برای هر سن است میتونه استفاده بکنه و بسیار زیاد کتاب خوب است. همین ویروس کرونا بود در افغانستان، همه مکتبا و پانتونا همه جای قرنطین بودن، بسته بودن. همین کتاب خوب شد، میال وقتش بود، می آمد که مردم از تلویزیون دیدن، از همه چیز، همه کار بیرون رفتم نمیتونستن، خسته شده بودن. همین وقتش بود، همین نو آمد، همین ما بخوانیم. خوب است. اوقات قرنطین اگر بخوانید روز زود تیر میشه. بسیار کتاب پرمعنی، پرمفهوم است. ما بسیار خوشحال هستیم که این تیم به ما کتابا جور میکنه به خاطر در ایام قرنطین بیکار نمانیم، یک چیز آموزنده از یاد بگیریم. این کتاب بسیار مقبول است. وقتی که مکتب رفتیم این را به همصنفای ما تشریح میکنیم. کتاب زرکر بهترین کتاب است که ما تا حالا خواندیم و در قرنطین بر ما بسیار مفید تمام شد. در وقت قرنطین کتاب خوب است، مثل یک تفریح است بر ما، یک تحفه بر جوان نوجوانان. شما از این مطالعه کنین که یک چیزی آموزش یاد بگیرید. خوب است؟ ماشاءالله بچه‌ها. کتابی هستند که تیم زرکر خواستن کتاب با بازار بیارن و همچنان فرهنگ مطالعه را بر افغانستان رواج بدن و بسیار در این کتاب کوشش شده و در این کتاب از سوپر هیرو یاد شدن که در این کتاب گنجانیده شده و قصه اونو گفته شده. خوب است که کودکان هم بخونن و خوب یاد. ما منتظر قسمت های بعدی کتاب زرکر هستیم. ای کاش کتاب از وقت زودتر به نشر میرسید که ما میتونستیم این را مطالعه کنیم. و ما بسیار منتظر هستیم که قسط بعدی از این کتاب زرکر چه وقت میبره. که از دولت مردای کشور ما میخواهیم که از این نوآوری های جوانان استقبال کنن. این کتاب برای رده های مختلف سنی است، خصوصا برای کودکان که میتونن که از این کتابا بخوانن، خصوصا در این قصه های مختلف است و همچنان رول خانما در اینجا ذکر شده که واقعا این بر خانما، برای تغییر ذهنیت جوانا، برای تغییر ذهنیت اطفال، برای تغییر ذهنیت مردسالارای ما خصوصا میتونه بسیار موثر و مفید تمام شود. راجع به اوضاع و احوال افغانستان که یعنی چیزای در داخل کشور ما است، یعنی توسط این کتاب ها مثلا به کشورهای خارجی هر کدامشان هیروهای خودشان دارن، یعنی اونا هم یک بعضی چیزا رو برای مردمشان یعنی چی میکنن، آماده میکنن. اینا هم چنان بسیار زحمت کشیدن یک کتاب رو آماده کردن. امیدوارم دوستای عزیز بخوانین. ما هم که دیدیم فکر میکنم بسیار زیاد یک کتاب خوب آموزشی است. از وقتتون استفاده کنین، واقعا به درد میخوره. یک بار امتحان کنین. خیلی یک ایدیا و فکر عالی است و سپاسگزاریم از این شرکت زرکر که خیلی اقدام نیک کرده به جوانان و نوجوانان. قبلا ما استفاده میکردیم از منابع خارجی مثل اونجر و غیره ولی حال خوشبخت به این هستیم که داریم همچی جوانایی که ساختن این را برای ما. سپاسگزاریم. سلام. من تشکر میکنم از تیم زرکر. ما توصیه میکنم که همگی این کتاب بخوانند.
ډیره مننه دغه افغانانو چې داسې ښه اقدام کړی ده د ځوانانو له خاطره چې داسې یو بوک یا کتاب جور کړی ده. و یک تشکری خاص از تیم زرکر میکنم که کتاب بر جوان نوجوان افغان تحفه. پیام ما به مردم افغانستان این است که کتاب زرکر بخونه و ما تشکری میکنیم از تیم زرکر که این کتاب خوب تقدیم کرده به ما. من کتاب زرکر دوست ما واقعا کتابی که دست دارم تشکر میکنم از تیمی که کتاب را ساختن و ما میخواهیم که از این کتاب استقبال شود و از این آوری ها و خلاقیت ها بیشتر داشته باشیم در افغانستان.